Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome to lesson 26 of 504 absolutely essential words in English with us, learn and enjoy. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 26 از مجموع درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی با learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز می‌خوایم با هم 12 کلمه دیگر رو یاد بگیریم. پس کاغذ و قلم یا دفترتون آماده کنار دستتون باشه و این ویدیو رو تا آخر با من ببینید. ولی فراموش نکنید لطفاً اول ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله کنارش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1. Possible. Possible. Possible means able to be or be done or happen. Able to be true. Able to be done or chosen properly. خب تمام این معنی ها معنی کلمه possible هست. معنی اول able to be یعنی امکان اینکه باشه، امکان بودن رو داره. Able to be done امکان اینکه انجام بشه رو داره. or happen امکان اتفاق افتادن داره. در واقع مفهوم کلی possible رو میتونیم ممکن بودن، ممکن، مقدور، میسر، تمام اینها رو میتونیم براش در نظر بگیریم. Example A. Call me tomorrow evening if possible. Call me tomorrow evening if possible. یعنی در صورت امکان فردا غروب به من زنگ بزن، با من تماس بگیر. پس این if possible رو میتونید آخر جمله هاتون به کار ببرید. مثلا lend me some money if possible. یکم به من پول قرض بده اگه ممکنه. Or help me with my English if possible. تو انگلیسی به من کمک کن اگه ممکنه. Example B. It is now possible for man to walk on the moon. یعنی اکنون برای انسان ممکن است که روی ماه راه برود. در واقع میتونیم به این صورت جمله رو بگیم. اکنون راه رفتن روی کره ماه برای انسان ممکن است. حواستون باشه ما اینجا human نداریم. کلمه man رو در این جمله داریم که در خیلی از جاها این man به عنوان human به کار میره، یعنی انسان یا بشر و معنی مرد رو نداره. Example C. Considering Melissa's weakness in writing, it is not possible for her to help you with your composition. خب consider میشد در نظر گرفتن. یکی از معنی‌های consider البته در نظر گرفتن بود. یعنی با در نظر گرفتن ضعف ملیسا، weakness به معنی ضعف هست، از کلمه weak ضعیف میاد. با در نظر گرفتن ضعف ملیکا در writing رو تو فارسی میگیم نگارش، در نوشتن. It is not possible for her to help you. براش ممکن نیست، برای او ممکن نیست یا او قادر نیست که به شما در انشایتان کمک کنه، که به تو در انشات کمک کنه. composition به معنی انشا هست و دقت کنید فعل help رو من چند بار در درس‌های مختلف گفتم، تاکید میکنم. help somebody with something فرمول فعل help هست، به کسی در انجام کاری کمک کردن. ولی حواستون باشه اینو به قیاس با فارسی نسازید. ما تو فارسی میگیم به کسی کمک کردن. خیلی‌ها وقتی که میخوان این جمله رو به انگلیسی بسازن، چون فارسی فکر میکنن میگن help، مثلا میگن I help to my mom. ما کمک کردن دیگه این to نداره، یعنی باید بگید I helped my mom. to در خود کلمه help نهفته است. help میشه کمک کردن به، پس دیگه به نیاز نداره. و اشتباه دومی که زبان آموزا مرتکب میشن چی هست؟ ما میگیم در انجام کاری. این در رو preposition in به کار میبرن که غلط هست. در انگلیسی ما از with استفاده میکنیم. I help my mom with the housework یا she helps you with your composition، یعنی اون به تو در درس انشا کمک میکنه. Word number 2. Compel. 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 C-O-M, as usual, is pronounced as schwa. Compel. The stress is on the second syllable. It means force or get by force. خب compel 2 تا معنی داره و فعل هم هست. force یعنی مجبور کردن.
force معنی نیرو میده، معنی زور و اجبار هم میده، اما اینجا فعل هست یعنی مجبور کردن. یا get by force یا چیزی رو با زور گرفتن، هر دو معنی رو داره. Example A. It is not possible to compel a person to love his fellow man. خب it is not possible یعنی ممکن نیست کسی رو مجبور کرد که هم نوعش رو دوست داشته باشه. fellow man رو اینجا ما هم نوع معنی میکنیم و ممکن نیست کسی رو بتوان مجبور کرد که هم نوعش رو دوست داشته باشه. میتونیم جمله رو جور دیگه هم بگیم که همین معنی رو داشته باشه، یعنی بگیم نمیتوان کسی را مجبور کرد تا هم نوعش رو دوست داشته باشه. ولی اون it is impossible یا it is not possible یعنی ممکن نیست. Example B. Heavy floods compelled us to stop. خب flood به معنی سیل هست، حواستون باشه دابل او این کلمه رو به شکل آ میخونیم. heavy یعنی سنگین. ما صفت سنگین رو مثل فارسی که میگیم برف سنگینی اومد، سیلاب سنگینی اومد، در انگلیسی هم استفاده میکنیم. heavy floods یعنی سیل‌های سهمگین یا سنگین یا سیلاب‌های سنگین ما را مجبور به توقف کرد. Example C. Mr. Gorlin is a teacher who does not have to compel me to behave. خب کلمه behave فعل هست به معنی رفتار کردن، اما وقتی به یک کسی میگیم behave یعنی درست رفتار کن. خب میگه که آقای گورلین معلمی است که do not have to یعنی نباید یا لازم نیست من رو مجبور به درست رفتار کردن کند. آقای گورلین معلمی است که لازم نیست مرا مجبور کند تا درست رفتار کنم. Word number 3. Awkward. خب کلمه awkward صفت هست و دقت کنید AW رو آ داریم میخونیم. Awkward means clumsy یعنی دست پا چلفتی. Not well suited to use یعنی خیلی مناسب اون کار یا حالا استفاده نیست. Not easily managed. باز easily managed یعنی چیزی که به راحتی نمیشه کنترلش کرد، نمیشه باهاش کار کرد. و embarrassing شرم‌آور. awkward همه این معنی ها رو داره، هم دست پا چلفتی، هم شرم‌آور، هم یه چیز عجیب غریب و نامناسب. تمام معنی ها رو میتونیم براش بگیم. Example A. Sally is very awkward in speaking to the class but quite relaxed with her own group of friends. خب یعنی سالی در صحبت با همکلاسی هاش، با افراد کلاسش awkward یعنی دست پا چلفتیه، بی سر و زبونه، نمیتونه خوب صحبت کنه. But quite relaxed with her own group of friends اما در جمع دوستانش بسیار راحت است. quite رو اینجا بسیار معنی میکنیم. quite relaxed بسیار راحت. Example B. The handle of this bulky suitcase has an awkward shape. handle یعنی دسته این چمدان بزرگ، حجیم، عظیم، شکل نامناسبی داره یا شکل عجیب غریبی داره. awkward وقتی که میگیم something is awkward یه جوری معنی عجیب و غریب هم میده. Example C. Slow down because this is an awkward corner to turn. خب slow down یعنی آروم برو، سرعتتو کم کن چون این گوشه یا حالا این پیچ برای پیچیدن ناجوره، مناسب نیست. خب بریم با هم کلمه 4 رو ببینیم. Word number 4. Venture. یادتون باشه که TURE دیگه شما که دارین 504 واژه رو میبینید حتما دیگه درست میتونید بخونید، ولی باز تکرار میکنم برای دوستانی که شاید بار اولی هست که برنامه رو میبینن. TURE is pronounced cher. کلمات زیادی داریم مثل picture, nature، خود venture. A daring undertaking. An attempt to make money by taking business risks. To dare to expose to risk. خب از آخر بگیم to expose to risk. risk یعنی خطر، یعنی در معرض خطر قرار دادن. To dare یعنی جرأت کردن.
A daring undertaking باز خودش یعنی خطر کردن. An attempt to make money یعنی تلاش برای پول به دست آوردن، پول در آوردن. By taking a business risk با ریسک کردن در کسب و کار، یعنی تو کسب و کار خطر کردن. ریسک رو تو فارسی هم به کار میبریم دیگه. آدم ریسک میکنه، ممکنه که در جواب اون ریسک یک به حالا سود زیادی به دست بیاره یا پیشرفت کنه یا بازنده بشه و همه چیزو از دست بده. Example A. Ulysses was a man who would not reject any venture, no matter how dangerous. خب یعنی Ulysses یا اولیس مردی بود که هیچ کار مخاطره آمیزی رو هرچند خطرناک رد نمی‌کرد. refuse به معنی رد کردن هست و بخش آخر جمله‌مون no matter how dangerous یعنی هرچند خطرناک، یعنی مهم نبود چقدر خطر توش هست. Example B. John Jacob Astor made his fortune by a lucky venture in animal fairs. جان جیکوب یا حالا به فارسی اگه بخوام بگیم ژاکوب آستر made his fortune. make a fortune یعنی پول زیادی به دست آوردن. پس اینطور میگیم جان یا ژان ژاکوب آستر پول زیادی به دست آورد by a lucky venture با یک ریسک موفقیت آمیز در زمینه پوست حیوانات. فر به پوست حیوانات میگم، معمولا حیوانایی که حالا پوستشون موی قشنگی داره مثل پوست خرس، پوست مثلا دم روباه، به اون میگم فر که البته کار خوبی هم نیست. Example C. Medics venture their lives to save wounded soldiers. خب دوستان دقت کنید، او رو ما در تمام جاها او نمیخونیم، پس این کلمه رو احیانا wound نخونید. wound او کشیده هست. wound به معنی زخم و جراحت هست. wounded soldiers یعنی سربازان مجروح. medics is short form for medicines or that's medicines, doctors we mean. medics یعنی پزشکان زندگیشان را به خطر انداختند برای نجات سربازان مجروح. Example C is done, yes. Medics venture their lives. به خطر می اندازند، این گذشته نیست. پزشکان زندگیشان را برای نجات جان سربازان مجروح به خطر می اندازند. Word number 5. Awesome. Awesome. Awesome means causing or showing great fear, wonder or respect. خب awesome یکی از معنیهاش که خیلی هم زیاد به کار میره یعنی با شکوه، عالیه، جورایی به عنوان perfect, great، مثلا that's awesome، به این معنی خیلی کاربرد داره. شاید براتون جالب باشه که بگم من هم به تازگی معنیهای دیگه awesome رو یاد گرفتم. خیلی از دوستان گاهی برای من کامنت میذارن، مسیج میفرستن که مثلا این کلمه مگه این نمیشه، پس این چی میشه؟ بارها من اینو تکرار کردم. کلمات در انگلیسی معنی‌های خیلی مختلفی دارن و وقتی میخواید معنی کلمه رو تو متن ببینید باید ببینید کدوم یک از اون معانی به متنتون میخوره. معنی دیگه‌ای که اینجا برای awesome داریم causing or showing great fear، یعنی باعث ترس زیاد شدن یا نشان دادن ترس زیاد از نسبت به چیزی. respect هم باز یعنی احترام گذاشتن که اینجا در واقع منظورمون چیزی که با شکوه، پرهیبت و باعث شگفتی ما میشه یه جورایی. Now let's take a look at the examples. Example A. The towering mountains covered with snow are an awesome sight. خب tower به معنی برج هست. Towering mountains میتونیم بگیم کوههای سر به فلک کشیده، یعنی کوههایی که مثل برجن. یعنی چی؟ یعنی کوههایی که خیلی بلندن دیگه. پس میگیم کوههای یا کوهستانهای سر به فلک کشیده covered with snow که پوشیده از برف هستن، یا اینجوری هم میتونیم بگیم کوههای سر به فلک کشیده پوشیده از برف are an awesome sight، منظره بی‌نظیری هستند یا منظره حیرت انگیزی هستند، شگفت انگیزی هستند. Example B. Connie had such an awesome amount of work to complete before graduation. She doubted she would have everything ready in time. خب جمله من نظر طولانی است.
اول من کلمه به کلمه پیش میرم و بعد آخرش شسته رفته معنی میکنیم. Connie had such an awesome amount of work. اینجا awesome ما نمیتونیم بگیم مقدار شگفت‌انگیز کار داشت. منظورمون این هست که مقدار زیادی کار داشت. work to complete، کارهایی برای کامل کردن. پس میتونیم بگیم کارهای ناتمام. خب کانی انقدر کار ناتمام داشت، این an awesome amount رو میگیم انقدر، یعنی انقدر زیاد بود. انقدر کار ناتمام قبل از فارغ التحصیلیش داشت. She doubted، که شک داشت she would have everything ready in time، بتونه همه چیز رو به موقع آماده کنه. خب جمله رو یک بار دیگه براتون میگم. یعنی کارهای ناتمام کانی پیش از جشن فارغ التحصیلی به قدری زیاد بود که شک داشت بتواند همه چیز را به موقع تمام کند. Example C. The atom bomb is an awesome achievement for mankind. خب mankind یعنی انسان، نوع بشر. اتم بمب هم که مشخصه دیگه، یعنی بمب اتم برای بشریت دستاورد سهمگینی بود یا دستاورد خطرناکی بود. Word number 6. ګاɪد. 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 دقت کنید که وقتی ما بعد از جی یو داریم معمولا این یو خونده نمیشه و فقط برای این میاد که ما اون جی رو با صدای گ بخونیم. اگر که بعد از اون یو خصوصا ای یا آی داشته باشیم، برای اینکه جی رو با صدای ج نخونیم و گ بخونیمش، این یو گذاشته میشه. ګاɪد. A person who shows the way. کسی که راه نشون میده، یعنی همون راهنما. To direct, to manage. خب کلمه ګاɪد هم اسم هست، اسمش که باشه میشه معنی اول. کسی که راه نشون میده که میشه همون راهنما. اگر فعل باشه to direct or to manage یعنی راهنمایی کردن یا کنترل کردن، هدایت کردن. Example A. Tourists often hire guides. خب توریست ها، گردشگران اغلب راهنما استخدام میکنن. hire یعنی اجاره کردن یا پول دادن به کسی برای اینکه کاری بر ما انجام بده. اینجا معنی استخدام هست. Example B. The Indian guided the hunters through the forest. خب the Indian یعنی سرخپوست. سرخپوست شکارچیان رو در میان جنگل یا از میان جنگل راهنمایی کرد. Example C. Use the suggestions in the handbook as a study guide. خب suggestion یعنی پیشنهادات، توصیه ها. میگه از توصیه های توی دفترچه استفاده کن به عنوان راهنمای مطالعه. از توصیه های داخل دفترچه به عنوان راهنمای مطالعه استفاده کن یا استفاده کنید. بریم با هم کلمه هفتم رو مرور کنیم. Word number 7. Quench. Quench. Quench means put an end to، یعنی خاتمه دادن، پس فعل هست این کلمه. Quench. Or drown or put out. drown یعنی خفه کردن. put out یک phrasal verb هست، یعنی فعلی که دو قسمت داره، یه حرف اضافه و یه فعل داره. put out به معنی خاموش کردن آتش میشه. این رو حواستون باشه، معنی خاص داره. معنی پوت گذاشتن و اینا یا بیرون گذاشتن نمیده. پس quench شد خاتمه دادن یا خفه کردن یا خاموش کردن آتش. Example A. Foam will quench an oil fire. خب foam به معنی کف هست، یعنی کف آتش سوزی ناشی از نفت رو خاموش میکنه. اویل اینجا روغن معنی نمیشه، نفت معنی میکنیم. پس اویل هم دو تا معنی داره، هم روغن هست هم نفت. Example B. Only iced tea will quench my thirst on such a hot day. خب iced tea تو فارسی هم میگیم iced tea، چایی که توش یخ داره، به شکل گرم نمی نوشن، به شکل خنک و سرد میخورن. خب فقط iced tea تشنگی من رو در چنین روز گرمی فرو خواهد نشاند یا آتش من رو در چنین روز گرمی برطرف خواهد کرد. خب توی بعضی از ورژن‌های این کتاب به جای آیس تی پپسی کولا هست. حالا شاید
نویسنده یا مترجم یا تو چاپ‌های بعدی برای اینکه تبلیغ نباشه اون پپسی کولا رو برداشتن. دوستان دقت کنید، نگید چرا سانسور میکنید. Example C. He reads and reads and reads to quench his thirst for knowledge. خب thirst یعنی تشنگی. این تشنگی همیشه تشنگی واقعی نیست که ما با نوشیدن یه لیوان آب یا یه فنجان چای از بین ببریم. این تشنگی معنای کنایی هم داره، معنای ایدیوماتیک داره. مثلا تشنگی ما برای دانش، آتش ما برای نالج یا همون دانش. خب اینجا معنیش همین هست. میگه او برای فرونشاندن آتش خود برای دانش مطالعه میکند و مطالعه میکند و مطالعه میکند. یا میتونیم باز اینطور بگیم، یعنی اون مطالعه میکند رو همون اول معنی کنیم. او مطالعه میکند و مطالعه میکند، یا او میخواند و میخواند و میخواند تا آتش خود رو برای دانش فرو نشاند. Word number 8. Betray. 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 The stress is on the second syllable. Means give away to the enemy. خب enemy یعنی دشمن. Give away to the enemy یعنی به دشمن دادن، یعنی به دشمن لو دادن. Be unfaithful. Faithful یعنی وفادار. Be unfaithful یعنی کسی که وفادار نیست. mislead گمراه کردن، show نشان دادن. betray معنی خیانت کردن هم میشه، پس هم لو دادن میشه هم خیانت کردن میشه، اما گمراه کردن و نشان دادن هم میشه. Example A. Nick's awkward motions betrayed his nervousness. خب nervous یعنی عصبی، پسوند نس گرفته به اسم تبدیل شده، یعنی عصبی بودن. خب میگه که حرکات عجیب یا حرکات نامناسب، حرکات دست و پا چلفتی نیک عصبی بودن او را نشان میداد، عصبی بودنش رو آشکار میکرد. Example B. Without realizing what he was doing, the talkative soldier betrayed his unit's plans. خب فاعل جمله چی هست؟ The talkative soldier که میاریم اول معنی میکنیم. Talkative یعنی پرحرف. A person who talks a lot. یعنی سرباز پرحرف بدون توجه به اینکه چه کاری انجام میدهد یا بدون اینکه بفهمد. Realize means to understand. سرباز پرحرف بدون اینکه بفهمد چه کاری انجام میدهد نقشه های یگانش را لو داد. یونیت معنی واحد میده. حالا در واحدهای سربازی و ارتشی و نظامی معنی یگان معنیش میکنیم. سرباز پرحرف بدون اینکه بفهمد چه میکند نقشه های یگانش را لو داد. Example C. The child's eyes betrayed his fear of the fierce dog. خب یه fear داریم یعنی ترس، یه fierce داریم به معنی خشن و وحشی که در درس‌های گذشته داشتیم. The child's eyes چشمان کودک، چشمای بچه betrayed his fear. betrayed یعنی لو میداد یا نشان میداد. ترسش را از سگ وحشی نشان میداد. ترس او را از سگ وحشی نشان میداد یا لو میداد. Word number 9. Otter. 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 That's a verb. The stress is at the beginning. Means speak. صحبت کردن. Make known. آشکار کردن، شناساندن. Or express. بیان کردن. Example A. When Violet accidentally stepped on the nail, she uttered a sharp cry of pain. خب sharp یعنی تیز. sharp cry به هم به معنی گریه است، هم به معنی فریاد. اینجا فریاد معنی میکنیم. Sharp cry means loud cry. میتونیم بگیم جیغ تیزی کشید یا فریاد بلندی کشید از درد of pain. خب زمانی که ویولت به طور تصادفی accidentally به طور تصادفی پایش را روی میخ گذاشت فریاد بلندی از درد کشید. وقتی که ویولت به طور تصادفی پاش رو روی میخ گذاشت فریاد بلندی از درد کشید. Example B. Seth was surprised when he was told that he had uttered John's name in his sleep.
خب یعنی Seth سورپرایز شده بود when he was told وقتی به او گفته شد که he had uttered که او گفته John's name in his sleep در خواب اسم جون رو برده. یک بار دیگه معنی میکنم. یعنی وقتی به ست گفته شد که نام جون یا جوان رو در خواب بر زبان آورده تعجب کرد، سورپرایز شد. Now example C, sorry. When Mr. Fuller saw that his house had not been damaged in the fire, he uttered a sigh of relief. وقتی که آقای فولر دید که خانه اش در آتش تخریب نشده، کاملا از بین نرفته، he uttered یعنی به زبان آورد a sigh. sigh یعنی آه کشیدن. relief هم یعنی راحتی و آرامش. اما a sigh of relief در واقع منظورش نفس راحت کشیدن. پس وقتی آقای فولر فهمید خانهش در آتش سوزی یا در آتش تخریب نشده، از بین نرفته، نفس راحتی کشید. این هم از کلمه شماره 9. بریم با هم 3 کلمه آخر. Word number 10. Pacify. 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 Pacify is a verb. Means make calm یعنی آرام کردن. Quiet down ساکت کردن یا باز همون آرام کردن. Bring peace to یعنی آرامش رو جای آوردن، باز هم معنی آرام کردن. پس pacify در کل به معنی آرام کردن هست. یک کلمه هم خانواده ازش بگم، pacifier داریم به معنی پستونک. دیدیم بچه‌ها گریه میکنن، مامانا سریع پستونک میدن به بچه، به اون میگم pacifier. Example A. This toy should pacify that screaming baby. یعنی این اسباب بازی باید اون بچه در حال جیغ کشیدن و گریه کردن رو آروم کنه، یا اون بچه که در حال سر و صداست رو آروم کنه. Example B. We tried to pacify the woman who was angry at having to wait so long in line. خب یعنی ما سعی کردیم آروم کنیم خانومی رو که عصبانی بود از اینکه مجبور شده در صف برای مدت طولانی منتظر بمونه. پس جمله رو یک بار دیگه درست و مرتب براتون بگم. ما سعی کردیم خانومی رو که مجبور به ماندن در صف برای مدت طولانی شده بود رو آروم کنیم. Example C. Soldiers were sent to pacify the countryside. یعنی سربازان برای آروم کردن مناطق روستایی فرستاده شدند یا اعزام شدند. Word number 11. Respond. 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 The stress is on the second syllable. Respond. Means answer or react. Respond is a verb. فعل هست کلمه respond به معنی پاسخ دادن. این پاسخ همیشه پاسخ به سوال نیست. میتونه پاسخ مثلا فیزیکی هم باشه. در واقع پاسخ رفتاری که همون واکنش میشه. react واکنش نشان دادن. Example A. Greg responded quickly to the questions. خب اینجا respond به معنی reply یا answer به کار رفته. یعنی گرگ به سرعت به سوال پاسخ داد، جواب داد. Example B. My dog responds to every command I give him. خب سگ دیگه جواب کلامی نمیده. اینجا respond رو واکنش نشون دادن معنی میکنیم. یعنی سگم به هر فرمانی که به اون میدم واکنش نشون میده. Every command به معنی دستور و فرمان هست. Example C. Mrs. Cole responded to the medicine so well that she was better in 2 days. خب respond رو به واکنش جسمی ما هم مثلا به دارو بدن ما respond میده، react میکنه، واکنش نشون میده که این جمله به همین معنی respond توش به کار رفته. یعنی خانم کول به داروها واکنش نشان داد so well. خانم کول به داروها انقدر خوب واکنش نشان داد that she was better in 2 days که ظرف 2 روز بهتر شد. Word number 12. Beckon. Beckon. Beckon.
means signal by a motion of the hand or head. attract. خب beckon verb هست، فعل هست. signal یعنی علامت دادن، نشونه دادن، یعنی با حرکت دست یا سر علامت دادن، یا معنی attract جذب کردن هم میده. Example A. Jack beckoned to me to follow him. خب پس میبینید که beckon to somebody داریم، اشاره کردن به کسی، علامت دادن به کسی همراه با to به کار میره. Jack beckoned to me to follow him. یعنی جک به من اشاره کرد که دنبالش برم یا او رو دنبال کنم. Example B. The delicious smell of fresh bread beckoned the hungry boy. خب اینجا ما delicious رو داریم. delicious یعنی خوشمزه، ولی بعد از delicious کلمه smell رو داریم. بو که نمیتونه خوشمزه باشه. در مورد بو delicious smell یعنی بوی چیزی که خوشمزه است، ولی ما میتونیم بگیم بوی مطبوع. پس اینطور میگیم بوی مطبوع نان تازه پسر گرسنه رو به سوی خودش جلب کرد. And the last example for today's lesson. The sea beckons us to adventure. خب یعنی دریا ما رو برای ماجراجویی به سوی خود جذب میکند یا به سوی خود میکشاند. adventure یعنی ماجراجویی. این هم از 12 کلمه امروز. بریم با هم سراغ بخش words in use و ببینیم که این 12 کلمه چطور در متن به کار رفته. The title of today's reading is Tall Tales. Do you think it is possible to defeat an opponent so fierce that a glance at her turns one to stone? This was the fate of anyone who looked upon the Medusa, a dreaded monster whose hair was made of hissing serpents. The brave Perseus undertook to fight the Medusa, but he was compelled to do battle in a most awkward manner. To help Perseus in his venture, the goddess Minerva had lent him her bright shield, and the god Mercury had given him winged shoes. Cautiously, he approached the awesome monster. Using the image of the Medusa in his shield as a guide, he succeeded in cutting off her head and fixing it to the center of Minerva's shield. Perseus then flew to the realm of King Atlas, whose chief pride was the garden filled with golden fruit. Thirsty and near collapse, he pleaded with the king for water to quench his thirst and for a place to rest. But Atlas feared that he would be betrayed into losing his golden apples. He uttered just one word, "Begone!" Perseus, finding that he could not pacify Atlas, responded by beckoning him to look upon Medusa's head. Atlas was changed immediately into stone. His head and hair became forests. His body increased in bulk and became cliffs. And the gods ruled that the heaven with all its stars should rest upon his shoulders. Can there be a worse calamity than that which befell Atlas? خب این هم داستانی مربوط به خدایان و جنگ و درگیری اونها، یه جورایی داستان‌های افسانه مانند هستند. بد نیست که این داستان رو چند بار بخونید. اول سعی کنید برای خودتون معنی کنید با استفاده از کلماتی که یاد گرفتیم و بعد میتونید ترجمه داستان رو هم در دسکریپشن زیر ویدیو ببینید. در بخش پایانی درس مطابق معمول تمرین داریم. لطفاً جملات رو با استفاده از 12 کلمه‌ای که در این درس یاد گرفتید کامل کنید و پاسخ اون رو در جلسه آینده در ابتدای درس میتونید ببینید.
خب دوستان عزیز، به پایان درس 26 از مجموع درس‌های 504 واژه رسیدیم. امیدوارم که درس مورد توجهتون قرار گرفته باشه. حتما ریدینگ رو چند بار مطالعه کنید، تمرین‌های درس رو حل کنید و پاسخ آنها رو میتونید در ابتدای جلسه آینده ببینید. یادتون نره ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.